و بعدها رفتیم دنبال این که ریسرچ کنیم که واقعا این واینی که به اصطلاح صحبتش میشه آیا اوریجینش کجا بوده و واقعا ایران بوده، پارسا این کارو میکردن. و موقعی که چند تا ریسرچی کردیم دیدیم واقعا پن استیت یونیورسیتی یه داکومنتی داره، مثلا یه خمره‌ای داره که این خمره 5000 سال قبل از میلاد مسیح تاریخ بوده، بین 5000 تا 5500 سال. بعد داستانایی هم که درباره اینکه چجوری واین دیسکاور شده انواع اقسام هست. یکی از چیزاش که خیلی به اصطلاح تو تموم این ریسرچ اومده، مسئله ملکه های ایران، یکی از شاه ها که بیشتر نوشتن جمشید، چون این یه اسمی که در صورت داکومنت نیست که همچین کسی وجود داشته. فردوسی به خاطری که مثلا حتی ما میگیم تخت جمشید، به خاطری که فردوسی مسئله جمشید رو مطرح کرده و همیشه در صورتی که مثلا تخت جمشید اسم پارسه بوده تو تمام تاریخ دنیا، یعنی شهر پارسی یا پرسپولیس که اسم داشته. بعد این ملکه، این شاه خیلی انگور دوست داشته، میخورده یه ذره پلاسیده شده میریخته توی کوزه و روش هم نوشته بوده سم، که اگر شما الان دقت کنید میبینید مثلا ایتالیا میگن وینو سم ما رو به اصطلاح وینو میگن، یعنی این یه چیز مدرکه که واین از ایران به روم و به یونان و اینا رسیده. بعد یه روز این ملکه سردرد شدید داشته، گفته میخوام خودکشی کنم، میره اون سم رو میگیره میخوره و میره میبینه فرداش از خواب بیدار میشه میبینه اون سردرد رفته. در صورت این داستانیه که اکثریت چیزا نوشته. حالا یکی میگن جمشید داشته نگاه میکرده، یه دفعه یه ماری داشته یه پرنده رو میخورده، اینا ما رو میکشن، پرنده رو میارن، پرنده به جایزه‌ای مثلا برای جمشید یه هسته میاره که این هسته رو میکارن میشه انگور. این داستانهایی که در این باره. حالا ما بیشتر میخوایم صحبت اینو بکنیم که چجوری واین، آیا ما یه واینی که میخوریم $200 این چه فرقی داره با این واینی که دوتاشو میدن 5. یعنی اگه شما مثلا برین اینترنت رو ریسرچ کنیم ببینین هر چیزی که نوشته توی این فروشگاه 100% گریب رو بگیرین و به قول ایران گفتن خمیر نون یا تخمیر بزنید توش، که اینجا میگن یست دیگه، این یست رو بزنین تو این 100% گریب، درش هم ببندین، یه بادکنک بزنین در شیشه، موقعی باد کرد و بادش رفت یه چوب هم بزنین میشه واین. حالا چجوریه که این اینداستری یه دفعه همچین واینی میده بیرون و یه واینی میشه $200؟ دلیلش واقعا خیلی آسونه از نظر اینی که تا حالا که من پیش رفتم. یعنی شما یه بشکه واینی که میخرین در حدود $3000، اگر مال اردو فرانسه باشه که به اصطلاح اوکش یا چوب بلوطش سفیده و اون کانسنتریشن بودش خیلی قدرت داره، ثابت میتونه نگه داره اکسیژن رو داخل چیز به اندازه بده و اون اوک که مثلا بیشتر کسانی که واین میخورن مسئله اون تست اوک در اون واین یه چیز بسیار خوشمزه و خوبی. خب اینو ما بخوایم 2 سال تو این اوک نگه داریم و هر روز هر هفته هم تستش کنیم، خب اینا همه خرج دیگه. تا 2 سال تو این، فقط اینو بگم که مثلا اون کسی که واین رو تو اوک درست میکنه
و 2 سال نگرش میداره، براش در میاد در حدود $25 پول خود این واین که میاد. حالا میخواد 2-3 سالم 2 دفعه تو شیشه ایجش کنه، یعنی قیمتیه که روی این میاد. حالا انواع اقسام واین درست میکنن، تو پلاستیک درست میکنن که همه واین و یخزده از شیلی از کشورهای دیگه میارن و شاید مثلا هر بادلی براشون اگر این راه رو برن که 1 ماه 2 ماه واین درست کنن، براشون در میاد $2 $3. حالا حساب بکن اگر اینو بخوان توی شیلی درست کنن، توی اسپانیا درست کنن، که این براوان یه چیزی بود که توی فرانسه به وجود اومد. یه دفعه انقدر تقاضای واین زیاد شد که اینا مجبور شدن و شما به هیچ عنوان نمیتونین اینو توی هیچ جا، چون یه اینداست مثل اینکه سالها مکدونالد میگفتن آقا این 100% پروتئین، هیچ وقت پروتئین 100% نیست. این کرم پرورش میدن چون تنها کرم 100% چیزه و هیچکی نمیتونست اینو، چون جزء چیزای اینداستریه، به هیچ عنوان نمی. الان هم واین اینجوری شده، یعنی واین تستینگ به هیچ عنوان چیز نیست. یعنی اینکه شما از روی واین بتونین اینو تست کنین و بگین، چون واین اینداستری میخواد یه کاری کنه که بیر درینکا رو بیاره، کسانی که آبجو میخورن رو بکشه کنن. حتی الان شما بیاین تو تومکلا ویلسون گری که یکی از بزرگترین واینری های اونجاست، همه رو داره تو قوطی میکنه شراب که راحت بتونه مثلا جوونا بیشتر به طرفش برن، چون اون کسانی که واین میخورن کسانی مثلا پروفشنالن، براشون زیاد مدرنی $20 یا $30 یا $100 پول واین بدن. اون گروهی که الان واین نمیخوره، جوونام که براشون اونو میخوان، اون گروه بکشم به طرف واین. در صورت الان بهترین واینی که شما بخورین این تو این بشکه‌های استنلس استیل هست که اکسیژن رو توش اینجکت میکنن، اوکو توش اینجکت میکنن. در نتیجه یه موقع بعضی میگن آقا من سردرد دارم میگیرم واین میخورم، بیشترش این تنین واینه که آدم مختلف به این تنین حساسیت دارن و یه سری کسانی هم هستن که خب به اون هیستامین خود واین که اوریجینیت میشه از درون واین اون دارن. ولی اگه واقعا واینی که 2 سال تو اوک باشه و این اکسیژن رو طبیعی از طریق چوب اوک بگیره و اون آروماشو از اوک بگیره، این واقعا واینی که من این همه درباره واین صحبت میکنم، اون واینه. در نتیجه اگر بخوایم واین بخوریم، پروسس واین مهمه، چون واین تستینگ به طرف این میرن که اون کسی که کوکاکولا میخوره خب بتونه واینی که گس یه مقدار اون الکلشو، با اینکه خیلی الکلش کمه، اون الکلشو حس میکنه و از مثلا هر چقدر زمان میگذره واین، اگه واین خوب باشه، اگه واین خوب نباشه که در صورت در عرض 1 سال خراب میشه. و مسئله این چوب پنبه، بیشتری ها اینجوری راست میذارن یه ذره چوب پنبه خوش بشه، هوا بره توی واین خراب میشه. نتیجه همیشه یادتون باشه یا بخوابونش یا سرطان نگه دارین که همیشه چوب پنبه خیس باشه که نتونه اکسیژن درونش. و دیگه این درباره اصطلاح، یعنی شما میتونین یه واینی بخورید $5، دلیلش اینه که یه ماه نگه داشتن، واینش کردن، یه واین بخورید بالای $60. الان مثلا تو مکلا الان بالای $60 واین خوبی میشه، ولی بازم
پروسسش رو اگه بنویسن. اتفاقا یه سفر ما به اروپا داشتیم، توی هواپیما دو تا واین برای ما آوردن. موقعی که من پروسسش خوندم که مثلا یارو $150 میگفت مثلا ما میفروشیم، 1 سال توی به اصطلاح اوگ نگرش داشته بودن. اون یکی تو استینلس استیل بود، دوتاش خوب بود ولی خب هیچ وقت من نمیام استینلس استیل رو ترجیح بدم به اوگ. یعنی اینقدر پراسه وان اگه میخواین واقعا در آینده مثلا تقاضا بشه آقا پراسسش رو بنویسید، چون این یکی از چیزاست که الان واین اینداستری نمیخواد اینو بروز بده به قول همه دانیان. در صورت این طریقه شکل واینیه که شما میبینید که $200 $70 بیسشه. هر سال که بگذره اینا از کرایه بدی، بایستی تستش کنی و اینا قیمتش میره دیگه. سوالی کسی داره؟ بله. من خیلی متشکرم از توضیحاتی که دادید. اول سوالی که داشتم راجع به سولفایت بود تو واین. شما هر بطری که پشتش رو میخونید یه درصد سولفایت توش اضافه شده و این به عنوان پریزرواتیوه. شما نظریتون راجع به این اضافه شدن سولفایت توی بطری واین چی هست و چجوری میشه ازش اجتناب کرد؟ اتفاقا این خیلی سوال خوبیه، به دلیل اینکه اولا مثلا ایتالیایی‌ها یعنی انشن رومن همیشه واینریاشون رو بغل جایی درست میکردن که آبای زیرزمینی، آبای زیرزمینی همه گوگرد داره و این بعد خود واین تولید میکنه اگه حتی نزنی یعنی سولفور نیست که سردرد میگیرن یا اشکال، سولفور یه چیز طبیعی و واین اگه سولفور نداشته باشه حتی میگم خودش تولید میکنه، با یه کلکولیشن هست خودش سولفور رو تولید میکنه. شما اگر واقعا حساسیت یه سیم مس بزرگ رو بگیری از این بذاری توی واین، آقای طالقانی من معرفی کردم، شاید اکثر دوستانی که اینجا من میبینم منو بشناسن. در صورت اسم من هدایت جعفری با اسم هیلی هم صدا میکنم منو و 25 سال برای دانشگاه کار میکردم و بعد از اینکه البته موقع بازنشستگیم نبود ولی فکر کردم از سال 2000 من این شرکت خودم رو دارم، فکر کردم بهتره که زودتر بازنشسته بشم و 100% وقتم رو بذارم برای کار بیزینس خودم. همینطور که گفتن آقای طالقانی امشب موارد متفاوتی هست. خدمتتون عرض کنم که وقتی آقای ترامپ اومدش با پول رایان هدف اصلیشون تصویب تکس بود، یکی از اهدافشون تکس بود. همینطور که یادتون باشه آقای پول رایان بعد از تصویب تکس ایشون از کلا سیاست گذاشت کنار رفت، موفق شدن که این کارو بکنن. در سال 2018 تکس عوض شد. اون موقع اومدن مسائل شرکت ها رو، کورپوریشن ها، سی کورپوریشن ها، شرکت ها رو تکسش رو از 25% از 35% آوردن 22% و دائم هست، پرمننت هست. تکس شخصی رو اون سال عوض کردن و تا سال 2025 تکسی که اون سال تصویب کردن خواهد بود. بعد از 2025 در صورتی که ما بتونیم هاوس، یعنی ما نه، در صورتی که هاوس بتونه 75% داشته باشه اونا میتونن یا اکستندش بکنن یا اینکه کنسلش بکنن برگرده به دوره بعد. اینو خواستم من از اطلاعاتون بگم که امسال به خاطر همین تغییرات اساسی توی مسائل تکس وجود نداره به اون صورت. امشب من تصمیم گرفتم چون میگم مسائل تکس هم هست راجع به تکس هم صحبت میکنم، ولی جدید هست یا تغییراتی که مثلا استندارد دیداکشن طرح کرده
یکی برخورد من با کلاینت ها بیشتر همیشه سوال میکنن که ما کی R&D Required Minimum Distribution باید بگیریم. ریتایرمنت هایی که شما دارین اگر پری تکس بوده از طریق کارفرماتون یا خودتون ترادیشنال آیاره نه رات آیرا، اینا در یه سنی برسین، قبلا 70 سال بود بعد شد 72 سال، الان سالی که شما 73 سالتون میشه اون سال شما مجبورین که مینیمم دیستریبیوشن داشته باشین و کلاینت ها بیشتر میپرسن که خب این ما چقدر باید بدیم. اون کار اکانتنت نیست. فاینانشیالتون هر جا که هست، فیدلیتی، ای ترید، امری ترید، هر جا که هستش اونا از نظر آیارس اونا موظفن که در ژانویه به شما نامه بدن و کلکولیت بکنن که چه مقداری باید امسال ویترا بکنیم. ولی حالا من اینو گذاشتم و فرمولش هم گذاشتم که اگه بخواین اطلاع داشته باشین چطوری حساب میشه. یکی از مسائل دیگه مسائل این تکس ماشین‌های برقی هستش که قرار بود پارسال اکسپایر بشه یا کم بشه، باز دولت دموکرات اینو اکستندش کرد، اونم من به شما میگم، ولی باز اونم مشکلی نداره. یعنی شما اگر برین تسلا تو دیلرشیپ ماشین بخرین اون موظفه به شما بگه که چه مقدار کردیت هست. اینطور که حالا جدول نشون میده مدل Y و مدل X اینها مشمول 7500 میشه و ظاهرا تصمیم گرفتن که همونجا از مبلغ ماشین کم بکنن، ولی یه لیمیت درآمد داره، خانواده درآمدشون چقدر هست و یه لیمیت قیمت ماشین داره. باز اونم سمپلشو من گذاشتم. و قسمت آخرم اینه که چطوری یه بیزینس شروع بکنیم، کدوم واسه ما بهتر هستش. من سعی می‌کنم راجع به مسائل صحبت کنم. خب استاندارد دیداکشن هست که تغییر کرده، یه مقداری اضافه شده با توجه به تورم. ارن اینکام کردیت رو من اینجا گذاشتم، البته اپلای به دوستانی که اینجا نشستن من چون میشناسم هیچ کی بهشون اپلای نمیکنه، ولی مسئله که دلیلی که من اینجا منشن کردم اینه که از نظر قانون کالیفرنیا کارفرما امپلویر باید به کارمنداش بگه هر سال که شاید ارن اینکام کردیت به تعلق میگیره. کارفرما هم از جمله من کلاینت تکس هم خیلی از کوالکام هستن یا اپل هستن، اینا کار خودشون راحت کردن، به جای اینکه برن بررسی بکنن که ببینن کی درآمدش در چه سطحیه، یه دونه کاغذ میذارن توی W2 شون باشو بفرستن You may be eligible for earning income credit. طرف میاد W2 شو میذاره $250,000 میگه که این نامه هم راستی گرفتم، این به من تعلق میگیره یا نمیگیره. اینه که منم همونطور که آقای ترابی خندیدم معمولا بهشون میخندم که این مال زیر $25,000 اینا نه $250,000، ولی به خاطر اینکه خودشون راحت کنن وارد این مسئله بروکراسیش نشن و پیپر ورکش نشن یه کاغذ چاپ میکنن میگن. سقف سوشال سکیوریتی و مدیکر راجعش صحبت خواهم کرد و رنتال اینکام یه مقداری با 1031 اکسچنج که یادآوری بکنیم که چی هستش. خب همونطور که خدمتتون گفتم پارسال مثلا سینگل کسی که سینگل بود $12,950 میتونست استاندارد دیداکشن از درآمدش کم کنه. امسال با توجه به تورم و هر سال افزایش پیدا میکنه شده 13,850. اگر مریض باشین در 2 برابر میشه 27,700 و اگر هد آف هاوسهولد باشین پدر با بچه مادر با بچه این 20,800 میتونین از درآمدتون کم بکنین و روی بقیه‌اش تکس بدین. در ضمن اگر بالای 65 سال باشین در اون صورت اگر متعهد باشین و بالای 65 سال باشین به این استاندارد دیداکشن $3,000 اضافه میشه. یعنی شما اگر مورگیجتون پیاف شده یا این که اینترستش زیر این رقم هستش شما $30,700 میتونین از درآمدتون کم بکنین و روی بقیه‌اش تکس میدین. هر امریکایی این چیزو داره. این هم در رابطه با میزان استاندارد دیداکشن. همونطور که میدونید یا استاندارد دیداکشن داریم یا آیتمایز دیداکشن داریم که تو آیتمایز دیداکشن ما پراپرتی تکس و تکسی که به کالیفرنیا دادیم کم میکنیم، دی ام وی فی رو کم میکنیم، مورگیج اینترست رو کم میکنیم و دونیشن رو کم میکنیم. ولی متاسفانه با تکس 2018 ضرری که میدل کلاس بیشترین ضرر رو توی جمهوری خواه بهش زدن میدل کلاس بودن که فرض کنین شما اگر در
مورگیج پراپرتی تکس خونه‌تون مثلا $12,000 تمام تکس کلاینت من که کوالکام که یعنی روی 200,000 تا 250,000 بوده همه ضرر کرده به خاطر اینکه اینا به کالیفرنیا 20,000 $25,000 تکس میدادن به علاوه $10,000 پراپرتی تکس $35,000 اینو کبش کردن $10,000 یعنی بزرگترین ضربه‌ای که به میدلکلاس خورد آقای ترامپ و پول رایان فقط اومدن برکت و فرضاً 2% آوردن پایین یا لیمیت رنج تکس رو بالا پایین کردن ولی نگفتن که ما این کاری کردیم که شما به جای $35,000 دیداکشن فقط میتونید $10,000 یعنی پراپرتی تکستون تکس به حقوقیتون هر چقدر باشه $10,000 بیشتر نمیتونید کم در ضمن اگزمپشنی هم که ما داشتیم $4,850 واسه هر نفر در خانواده اونم از بین برد ولی اونایی که زیر $75,000 تا $60,000 در می آوردن اونا خب یه مقدار چای تکس کردیت اضافه شد و فکر می‌کنم ما همه بچه‌هامون دیگه رفتن اونم به اون تعلق همونطور که خدمتتون گفتم Earned Income Credit واسه کسایی که لو اینکام هستن میگم به این جمع اصلا اپلای نمیکنه ولی گفتم حداقل اینجا بذارم شاید اگر از شما سوال کردم بتونین جواب بدید اینه که اگر کسی دولت میگه ما باید یه مقداری کانتریبیوت بکنیم این تقریبا یه خیلی کمتر از 1% مثل اسکاندیناویا اگر سوئد و نروژ و فنلاند اینا یه مقداری از اروپا گرفتن اگر کسی سینگل هست و درآمدش کمتر از $17,640 و اگر متأهل هستن 24,000 دو برابر اون $210 این باید $600 بهش روی تکسش کردیت بده بهش میگن earn income credit اگه کسی کار نکرده باشه مثلا دیویدند گرفته باشه یا اینوستمنت داشته باشه این بهش تعلق باید earn کرده باشه یعنی باید حقوق گرفته باشه یا اینکه سلف امپلوید باشه همونطور اگه میگه اگه بیشترینش روی اینه که بچه زیادتر داشته باشه اگر یه بچه داشته باشین خب این مبلغش اضافه میشه و اگر 2 بچه داشته باشین و بیشتر از 3 و بیشتر من مثلا کلاینت های میان که اینا یه دفعه 6,000 تا 7,000 تا میتونن ارنینگ کام کردیت بگیرن همونطور که میدونین